بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 811 که عبارت از تداوی عدم کفایی حاد قلبی می باشه خدمت مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب دکتران برای افغانستان تقدیم می نمایم. امیدوار هستم که این کیس جالب و دلچسب مورد استفاده و قبولشان قرار گیرد. مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که در این سایت دکتران برای افغانستان خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان و تشکر می کنیم. اهداف تیم دکتران برای افغانستان عبارت از بلند بردن سویه تعلیمی، تشویق و آشنایی دکتران جوان در داخل افغانستان به استانداردهای جهانی می باشد. از شما توقع داریم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان با ما همکاری نموده و اجر عظیم را از درگاه خداوند بزرگ کمایی نمایید. مراجعه و تاریخچه مریض بر ما حکایه میکنه که یک مریض 69 ساله می باشه، سابقه کرونری ارتری دیزیز استاتوس پست استنت پلیسمنت می داشته باشه. همچنان مریض سابقه هایپرلیپیدیمیا، هایپرتنشن و کانجستیو هارت فیلر داره. مریض نزد شما میارن امرا با ازدیاد عسرت‌های تنفسی و تورم اطراف سفلی از 3 ماه به این طرف. مریض بیشتر از 1 بلاک راه رفته نمیتونه نسبت عسرت‌های تنفسی. همچنان مریض ارتوپنیا هم می داشته باشه. در امرجنسی روم به مریض 80 میلی گرم لیسکس آیوی پوش میتن و مریض امرا با نان انویزیو پازیتیو پرشر میکانیکال ونتیلیتر و یا بایپاپ تداوی میکنن. مریض از دردهای صدری، پرش قلبی، تب، سرفه، تکالیف ادرار و ازمی شاکی نمی باشه. که مریض در خانه از او استفاده میکنه شامل اسپرین 81 میلی گرم روزانه، پلاوکس 75 میلی گرم روزانه، دجاکسین 1.25 میلی گرم روزانه، سمیواستاتین 40 میلی گرم روزانه، لیسکس 40 میلی گرم روزانه، لزنوپریل و اتینیلول هم می باشه. این نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص میانه سال می باشه در مایلد ریسپیراتوری دیسترس قرار می داشته باشه. وایتال ساین مریض یک رستینگ تاکیکاردیا، رستینگ تاکیپنیا، بی ام آی مریض 43.2 یعنی مریض چاقی هم می داشته باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن در ریه های مریض بایلاترال دیفیوز کراکل شنیده میشه. در اطراف سفلی مریض 2+ پیتینگ ادما هم می داشته باشه. عینات لابراتوری CBC مریض یک انیمیا، هموگلوبین مریض 10.8، هماتوکریتش 33.7 پایین می باشه. در کمیستری مریض بیون و کراتین مریض بلند می باشه. BNP مریض 1830 بلند می باشه که دلالت به ازدیاد فشار در اجواف قلبی می کنه. ABG مریض های گریدین هایپاکسیمیا و یورین انالیز و همچنان تاک سکرین در نزد مریض نگاتیو می باشه. اکسری مریض یک کاردیومگالی را نشان میده. پری برونکیال کافینگ، بلانتینگ آف کوستوفرینیک انگل در هر دو طرف، bilateral diffuse interstitial changes که دلالت به پولمونری ادما و یا عدم کفایی حاد قلبی میکنه. کاردیوگرام مریض normal sinus rhythm، left atrial enlargement، left ventricular hypertrophy و non-specific T-wave changes در lateral lead به بسیار وضاحت دیده شده میتونه. اسمین و پلان دکتر جوان ما در امرجنسی روم تشخیصشان اگزازربیشن CHF، acute versus chronic renal failure، rule out acute coronary syndrome، انیمیا می باشه. مریض در تلمتری یونیت بستر میکنن امرا با نان انویزیو پازیتیو پرشر میکانیکال ونتیلیتر و یا بایپاپ مریض تداوی میکنن. نزد مریض فلوید ریستریکشن و همچنان انتیک و اوتپوت مریض مانیتور میکنن.
همچنان توصیه میکنن که باید نزد مریض دیلی ویت صورت بگیره. لیسکس 40 میلی گرم IVQ12 اور نزد مریض شروع میشه. همچنان مریض امرا با آسپرین، پلاوکس و لیپیتور هم تداوی میکنه. نزد مریض سیریل ایکیجی و همچنان تروپونین نزد مریض صورت گرفته. برای مریض 2D ایکوکاردیوگرام هم توصیه میگرده. کانسلتیشن در نزد مریض گرفته میشه. تشخیص از اونا هم acute respiratory failure secondary to CHF exacerbation می باشه. البته در وقت مریض امرا با بایپپ و دیورتیک تداوی می گرده. همچنان کاردیولوژی توصیه میکنه که به مریض هایدرولازین 25 میلی گرم BID و IV نیتروگلیسرین هم چالان کنین. فلوید ریستریکشن در نزد مریض توصیه گردیده و وقتی که کانجستیو هارت فیلر در نزد مریض بهتر میگرده شما باید که بیتا بلاکر هم در تداوی مریض اضافه کنین. اینا توصیه میکنن که بیون و کراتین مریض مانیتور کنین. نتیجه ایکوکاردیوگرام برمیگرده نشان میده که ونتریکل و اتریومز ها دایلیشن نشان میده. ایجکشن فرکشن 25% می باشه. مادرت مایترال ریگارجیتیشن هم نزد مریض وجود می داشته باشه. البته باید به خاطر داشته باشین مریضایی که مایترال و اورتیک ریگارجیتیشن می باشه ایجکشن فرکشن در نزد از اینا فالسلی های می باشه. یعنی در نزد مریض ما ایجکشن فرکشن کمتر از 25% می باشه. این تداوی یعنی دیورتیک، نیتروگلیسرین و هایدرولازین همچنان همراه با بایپپ و اکسیژن آهسته آهسته وضع مریض بیبود حاصل میکنه. بعدها مریض از میکانیکل ونتیلیتر استفاده نمیکنه، یعنی به تلومتری یونت انتقال داده میشه و کلچر در این وقت برمیگرده نگاتیو می باشه. مریض وضعش بهتر میگرده و به خانه رخصت شده و به کاردیولوژی کلینیک در ظرف 2 هفته اپاینتمنت داده میشه. مروارید هایی را که دکتر جوان ما درباره منیجمنت هارت فیلر اگزازربیشن از هارت فیلر سوسایتی آف امریکا برای ما جمع آوری کرده قرار ذیل می باشه. باید به خاطر داشته باشین strength of evidence به 3 لیول، یکی لیول A و دیگه لیول B و دیگه لیول C تقسیم میگرده. البته strength evidence based on level A consistent و strong evidence نشان میده که ادویه که به مریض استفاده میشه فوق العاده مفید می باشه. معمولا randomized control clinical trial در اینجا شامل می باشه. البته استرنت لیول بی inconsistent و مطالعاتی که ایره تایید میکنه معمولا مطالعات ضعیفتر یعنی پست هاک سب گروپ انالیسیس و همچنان پروسپکتیو استادی در اینجا شامل می باشه. strength evidence of level C وقتی گفته میشه که evidence برای توصیه ادویه based on observational study و همچنان expert opinion می باشه. به صورت خلاصه level A وقتی گفته میشه که strong evidence برای از او توصیه می گرده. weak evidence به لیول بی گفته میشه و اکسپرت اپینین به لیول سی گفته میشه. البته باید به خاطر داشته باشین هارت فیلر سوسایتی آف امریکا که در سال 2010 پخش میشه تشخیص دیکامپنسیتد کانجستیو هارت فیلر بیست آن سریریات و کلینیک توصیه میکنن. البته در اینجا استرنت آف اویدنس لیول سی می باشه. البته در وقایعی که مشکوک می باشین شما میتونین که از پرو بی این پی استفاده کنین و بلند بودن پرو بی این پی تشخیص شما را کانفرم میکنه. البته based on کلینیک و یا سریریات شما. در اینجا strength of evidence level A می باشه. همچنان هارت فیلر سوسایتی آف امریکا توصیه میکنه که شما باید که BNP را به صورت تنهایی از او استفاده نکنین. یعنی اعتبار BNP وقت می باشه که توهم و یا امرا با سریریات هماهنگ باشه.
هارت فیلر سوسایتی آف امریکا مریضای ذیل میگه باید به شفاخانه بستر گردند. Evidence of severe decompensated heart failure که او شامل hypotension، worsening renal failure و تغییرات آلت شعوری می باشه. همچنان اسرت‌های تنفسی در حالت استراحت که معمولا این مریضا تاکیپنیک و همچنان سچوریشن خونشان کمتر از 90% می باشه. significant hemodynamic instability و arrhythmia که میتونه مریضاش new onset of AFib و یا cardiac arrhythmia داشته باشن. همچنان acute coronary syndrome در این جمله شامل می باشه. البته level of evidence در اینجا C می باشه. قسمت مانیتورینگ مریضای decompensated congestive heart failure هارت فیلر سوسایتی آف امریکا نقاط ذیل توصیه می کنند. دیلی ویت یا روزانه وزن مریضا را تعیین می کنند. همچنان انتیک و اوتپوت مریضا را روزانه تعیین می کنند. وایتال ساین مریضا به صورت دوامدار در اتاقهای یا یونیت‌های مراقبت‌های جدی کنترل می گرده. همچنان اکسیژن سچوریشن از این مریضا به صورت دوامدار تعیین می گرده. در قسمت معاینات فیزیکی اتلیست روزانه اودما اسایتس پولمونری رالز هپاتومگالی و همچنان هپاتوجاگولار رفلکس و JVD تعیین می گرده. از نقطه نظر سریریات ارتوپنیا PND یا پاروکسیزمال نوکتورنال دیسپنیا و سرفه خستگی و همچنان سردردی و اسرت‌های تنفسی مریضا استجواب می گرده. در قسمت الکترولایت روزانه سودیم و پتاسیم مریضا را چک می کنند. همچنان رینال فانکشن یعنی بیون و کراتین مریضا روزانه هم تعیین می کنند. البته تمام از این نقاط یا از این ریکامندیشن strength evidence of C یا لیول C را می داشته باشه. در قسمت تداوی مریضای acute decompensated congestive heart failure هارت فیلر سوسایتی آف امریکا ریکامندیشن از لوپ دیورتیک می باشه. البته دوز لوپ دیورتیک مربوط به کراتین کلیرنس مریضا می باشه. اما توصیه می کنند که دیورتیک در نزد از این مریضا باید که فوق العاده زیاد نباشه تا ای که باعث عدم کفایی کلیوی نگرده. معمولا ما در نزد مریضا 40 میلی گرم لیسکس BID استفاده می کنیم. Strength Evidence Level C. چنان باید به خاطر داشته باشین هارت فیلر سوسایتی آف امریکا در قسمت دایت از این مریضا 2 گرم سودیم دایت توصیه می کنند. البته باید به خاطر داشته باشین در واقعات رفرکتری هارت فیلر و والیم اوورلود حتی کمتر از این هم توصیه می گرده. همچنان در قسمت فلوید ریستریکشن هارت فیلر سوسایتی آف امریکا در نزد از این مریضان مایعات کمتر از 2 لیتر در یک روز توصیه می کنند. البته باید به خاطر داشته باشین مریضایی که سیویر هایپوناتریمیا یعنی سودیمشان کمتر از 125 میلی ایکولان در یک لیتر می باشه، از این کمتر هم مایعات به مریضا در یک روز توصیه می گرده. باید به خاطر داشته باشین در مریضای acute decompensated congestive heart failure هارت فیلر سوسایتی آف امریکا مریضایی که هایپاکسیمیا می باشند برشان اکسیژن توصیه می کنند. مریضایی که هایپاکسیمیا نمی داشته باشند یعنی اکسیژن سچوریشن خونشان بالاتر از 90% می باشه، بر از اونا اکسیژن توصیه نمی گرده. مریضایی که پولمونری اودیما می داشته باشند در نزد از این مریضان نن اینویزیو پازیتیو پرشر مکانیکال ونتیلیتر هم توصیه می گرده. استرنت اویدنس لیول C می داشته باشه. هارت فیلر سوسایتی آف امریکا به مریضای اکیوت دیکامپنسیتد کانجستیو هارت فیلر وینو ترومبو امبولیزم پروفلاکسیس به صورت لو مولکولر ویت هپارین و مریضایی که او را تحمل کردن نمیتونن و یا کانتر اندیکیشن برای لو مولکولر ویت هپارین می داشته باشند نزد از اونا نوماتیک بوت و یا وینوداین بوت توصیه می گرده.
مریضایی که رسپیراتوری فیلر پولمونری اودیما می داشته باشند در نزد از این مریضا معمولا وازودایلیتر یعنی IV نیتروپروساید و یا IV نیتروگلیسرین هم توصیه می گردند. البته لیول آف اویدنس در مریضایی که نیتروپروساید می گیرن B و مریضای نیتروگلیسرین لیول اویدنس C می باشه. نوتروپیک در مریضای اکیوت دیکامپنسیتد هارت فیلر به شکل IV وقت توصیه می گرده که مریضا left ventricular dilation فوق العاده left ventricular ejection fractionشان پایین باشه و به تداوی های قبلی جواب نگویه. در این واقعات است که strength level C می داشته باشند و از IV آینوتروپیک مثل ملرانون و دوبیتامین استفاده می گرده. همچنان هارت فیلر سوسایتی آف امریکا به صورت روتین انویزیو همودینامیک مانیتورینگ در نزد مریضای دیکامپنسیتد کانجستیو هارت فیلر توصیه نمی کنه. باید به خاطر داشته باشین انویزیو همودینامیک مانیتورینگ وقت توصیه میگرده که مریضا رفرکچوری هارت فیلر داشته به تداوی های قبلی جواب نگویه. چنان عواملی که سبب دیکامپنسیشن کانجستیو هارت فیلر میگرده هارت فیلر سوسایتی آف امریکا او را میگه باید شما تحری کنین که شامل کاردیاک اریتمیا مثلا مریضایی که SVT و یا VTAC می داشته باشند، همچنان اگزازربیشن آف هایپرتنشن، اسکیمیا در نزد از این مریضا، انفکشن، انیمیا، هایپرتایرویدیزم و دراگ انتراکشن در نزد مریضا باید تحری گردد. همچنان هارت فیلر سوسایتی آف امریکا ایژوکیشن از این مریضا و فامیل از این مریضا را در قسمت هارت فیلر و تداوی های هارت فیلر و فالو آپشان در کلینیک شدیداً توصیه می کنه. استرنت آف اویدنس در اینجا لیول B می باشه. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیسا بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نقطه دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیسا را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقین کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو می کنید.